درود به همگی شما دوستان عزیز. به شبکه یوتیوب مهرزاد 11 خوش آمدید. اینجا مکانی برای شناخت بهتر حیات هوشمند فرازمینی و گفتگو پیرامون موضوعات مهم و کمتر گفته شده است. در این شبکه ما درباره موضوعات مختلفی صحبت می‌کنیم. شما در این شبکه بهترین و جدیدترین ویدیوها، گزارشات معتبر درباره حیات هوشمند فرازمینی، گونه و نژادهای مختلف موجودات فضایی را خواهید دید. همچنین در این شبکه ما درباره پورتال، تلپورتینگ، ستارگیت، unidentified flying objects و نظایر این موضوعات صحبت خواهیم کرد. پس معطل نکنید، سابسکرایب کنید و مشترک شبکه شوید. سپس دکمه زنگوله را فشار دهید تا زودتر از دیگران شما بتوانید آثار جدید ما را ببینید. با ما همراه باشید. دوستان عزیزم، چنانچه خاطرتون باشه در حدود 2 ساله که من شما رو با یک پیرمرد ساده‌دل روستایی به نام آقای خوانیتو خوان آشنا کردم و هر از گاهی تصاویر و ویدیوهایی از کارهای ایشون رو براتون پخش کردم. ویدیوهایی که ایشون ثبت کرده واقعا شگفت انگیزه و همگی شما به این موضوع اذعان دارید. اما اجازه بدید برای دوستانی که آقای خوانیتو خوان رو به درستی نمیشناسن در چند دقیقه ویدیوهای ایشون رو برای دوستان جدیدی که به این شبکه پیوستند یک بار دیگه پخش کنم، اون هم به طور کاملا خلاصه، تا در ادامه خدمتتون برسم و صحبت‌هایی که آقای خوانیتو خوان در ارتباط با ویدیوهاش کرده رو براتون ترجمه و پخش کنم. خواهش میکنم این 7-8 دقیقه رو تحمل بفرمایید، در ادامه خدمت برسم، باقی مطالب هم رو عرض کنم. ببینید مردم، الان ساعت 10:43 شنبه است. یه چیزی داخل خونه منه که من دارم ویدیو اونو ضبط میکنم. همینطور که بهتون گفتم الان درست 10:43 شبه که دارم این شی رو در اتاق خودم میبینم. به نظر میرسه یه نوری در انتهای خونمونه. باورم نمیشه مردم، این چیزی که داره تو خونه ما همینجور چشمک میزنه. تصاویر این ویدیوی شگفت‌انگیز در تاریخ 5 دسامبر سال 2023 ثبت شده. یه بار دیگه آقای خوانیتو خوان یک شیء پرنده رو در داخل منزل خودش میبینه. همینطور که میدونید دوستان، آقای خوانیتو خوان در یک روستای دورافتاده در کشور مکزیک به اتفاق همسرش داره زندگی میکنه. این بارم آقای خوانیتو خوان تصاویر این شیء پرنده مرموز رو موفق شد ثبت کنه. این بازدید کننده مرموز از خودش چشمک های بسیار خفیف و ریزی رو داره منتشر میکنه. واقعا که حیرت انگیزه دوستان، نه؟ اما ماجرای مرموز آقای خوانیتو خوان در اینجا به پایان نمیرسه. درست 1 ماه پیش از این موضوع، در تاریخ 20 نوامبر سال 2023، یعنی میشه 29 آبان ماه سال 1402، یه بار دیگه آقای خوانیتو خوان موفق میشه که از یک شیء پرنده ناشناس این بار در بیرون منزلش تصویر برداری کنه. تصاویر این ویدیو رو آقای خوانیتو خوان با یک موبایل ثبت کرده. ببینید درست همونجا اون چراغایی که دیدید اونجا بودن. خیلی ارتفاعشون پایین بود. رفتم کمی جلوتر که ازشون تصویر برداری کنم. درست بالای سر خیابون پانتئون، همونجا این ویدیو همونجا ضبط شده. اولش متوجه نشدم چه چیزیه، اما وقتی که هی نور از خودش کم و زیاد میکرد متوجه شدم که این یک شیء پرنده ناشناسه. 10 نفر دیگه هم اون طرف خیابون وایساده بودن، اونها هم داشتن این شیء پرنده ناشناس رو اونجا میدیدن. به قدری نورهاش زیاد بود که حتی 1-2 تا از همسایه های ما هم متوجه حضور این شیء پرنده ناشناس شدند و از خونه هاشون بیرون اومدند.
با خونه من شاید کمتر از 20 متر این شی پرنده مرموز بیشتر فاصله نداشت. هنگامی که تصاویر این ویدیوی آقای خوانیتو خوان رو کمی آهسته می‌کنیم، تازه متوجه عجیب بودن این شی پرنده ناشناس بیشتر میشیم. نورهایی که این شی پرنده ناشناس از خودش همانند فلاش منتشر میکنه، در واقع هر کدوم اون نورها شبیه به یک توپی از نوره. در تاریخ 20 ژوئیه سال 2023 یعنی 29 تیر ماه سال 1402 شمسی، این بار تصویر یک گوی پرنده ناشناس در دوربین امنیتی آقای خوانیتو خوان ثبت میشه. خواهش میکنم نگاه کنید. اینجا رو ببینید. این دوربین امنیتی منه. ویدیویی که میخوام بهتون نشون بدم دیروز ضبط شده. اون شیء عجیب کروی در اینجا در خونه من بود. دقیقا در همینجا تصاویر اون ضبط شده. اینم که دیدید، اینم دوربین منه. دوربین من طرف کمپرسور هوا بود. درست همینجا بالای کمپرسور اون شیء مرموز و عجیب قرار گرفته بود. همینطور که دارید میبینید اینجا دیواره، به جایی راه نداره. این طرف یه مقداری نرده و حصار هستش. اون شیء مرموز و عجیب هم درست اینجا تو این نقطه بالای کمپرسور ثابت و بی حرکت ایستاده بود. همینطوری که مشاهده میکنید یک شیء کاملا مرموز و عجیب، شیئی که شاید تا به امروز کمتر نمونه اون دیده شده باشه، به روی کمپرسور قرار گرفته. اجازه بدید با اعمال هوش مصنوعی و کمی زوم بهتر ببینیم این شی چه چیزیه و چه کار خاصی رو داره انجام میده. حالا بهتر شد. به نظر میرسه که این شی نوعی دوربین یا وسیله جاسوسی فرازمینیه. به مرکز این شی دقت کنید. چیزی شبیه به لنز در مرکز این شی مدام باز و بسته میشه و کاملا مشخصه که داره تصاویر رو ارسال میکنه. از حرکات متناوب این شی اینطور به نظر میرسه که گویا این شی به طور مداوم داره روشن و خاموش میشه و یا پیامی رو مخابره میکنه. چیزی که کاملا واضح و مشخصه اینه که در درون این شی موجود هوشمندی قرار نداره و این شی داره از راه دور کنترل میشه. این بار در تاریخ 3 آگوست سال 2023 یعنی 12 مرداد سال 1402 دوربین امنیتی که در منزل آقای خوانیتو خوان بود در ساعت 9:47 شب ویدیوی بسیار عجیب دیگه‌ای رو هم ثبت میکنه. یک بار دیگه این کره مرموز در کنار دوربین امنیتی سر و کلش پیدا میشه. همینطور که در ویدیو میبینید این کره به آرومی با احتیاط ذره ذره داره پایین میاد. به گیاهان در باغچه کم کم نزدیک میشه. هنگام نزدیک شدنش به این گیاهان کمی تکون میخورن. این خودش به تنهایی میتونه اثبات کنه که این ویدیو جعلی و فیک نیست و کاملا ویدیوی طبیعی و واقعیه. مکانی که این دوربین امنیتی قرار گرفته درست چند سانتیمتر فقط با این کره مرموز فاصله داره. هنگامی که این کره مرموز به زمین نزدیک میشه، بعد از یک توقف کوتاه با سرعت از درون کادر خارج میشه. حیرت انگیزه. دوستان، درست 17 روز بعد از این اتفاق عجیب، یک بار دیگه این کره مرموز و نورانی در تاریخ 20 آگوست سال 2023 سر و کلش تو خونه آقای خوانیتو خوان پیدا میشه. این بار هم مانند بار پیشین
در ساعت 9:45 سر و کله این کره مرموز پیدا میشه. آقای خوانیتو خوان متوجه حضور این کره در حیات خودش میشه. دوربین موبایل خودش رو در میاره و از فاصله تقریباً 2 متری از این شیء پرنده ناشناس شروع به تصویربرداری میکنه. در این نما که من قدری زوم کردم بهتر میتونید حرکات این کره رو تشخیص بدید. هنگامی که ویدیوی این کره مرموز و نورانی که در تاریخ 20 آگوست سال 2023 تصاویرش ثبت شده در کنار ویدیوی 3 آگوست سال 2023 قرار میدیم، کاملا به وضوح میشه تشخیص داد که هر دوی اینها یک شیء پرنده هستند، منتها در 2 دوربین مختلف تصاویر این 2 کره ثبت شده. اما مجدداً چند روز بعد از این اتفاق، یک روز صبح زود که آقای خوانیتو خوان در منزل خودش در کنار همسر خودش خوابیده بوده، به ناگهان از خواب میپره. اینطور که آقای خوانیتو خوان به خاطرش میاد ساعت در حدود نزدیکای 7 صبح بود. آقای خوانیتو خوان متوجه میشه که این کره مرموز وارد منزلش شده. ¿Te puedo tocar? ¿Te puedo tocar? ¿Te puedo tocar? Te estoy tocando, raza. Manches, raza. Te estoy tocando, raza. Manches, raza. Manches, raza. آقای خوانیتو خوان میگه که کاملا ترسیده بودم و یک حس عجیب هیجانی هم داشتم. تصمیم گرفتم کم کم به این کره مرموز نزدیک بشم، گویی که این کره مرموز هم همین رو میخواسته. قدم به قدم آقای خوانیتو خوان به این کره مرموز نزدیک میشه. چندین بار ازش میپرسه که میتونم لمست کنم؟ اجازه میدی بهت دست بزنم؟ این کره مرموز هیچ تکونی نمیخوره و گویی که با این حرکت موافقت خودش رو اعلام میکنه. آقای خوانیتو خوان میگه در حدود 15 الی 20 ثانیه موفق شدم این شیء مرموز رو با دستان خودم لمس کنم. بعد از این کره مرموز کم کم از آقای خوانیتو خوان فاصله میگیره و سرانجام از منزل ایشون خارج میشه. دوستان این اتفاق کوچیکی نیست، این اتفاق کمی نیست. خواهش میکنم این ویدیو رو خیلی جدی بگیرید. این یک نقطه عطفه. این نخستین باریه که یک بشر یا یک انسان تونسته با یک شیء فرازمینی دوستی و رابطه برقرار کنه و از اون گذشته تونسته اون شیء پرنده مرموز رو با دستان خودش لمس کنه. این اتفاقی که برای آقای خوانیتو خوان رخ داده
خودش به تنهایی میتونه یک نقطه شروع در تاریخ ملاقات ما با موجودات فرازمینی باشه. هنگامی که تصاویر این دو ویدیو رو، منظورم تصاویر روز 3 آگوست سال 2023 رو، در کنار تصاویر این کره در منزل آقای خوانیتو خوان قرار میدیم، فکر نکنم نیاز به گفتن باشه. کاملا واضح و مشخصه که هر دوی اینها یک شیء پرنده هستند، منتها یک بار این کره مرموز در حیات آقای خوانیتو خوان دیده شده و بار دیگه در منزل شخصی آقای خوانیتو خوان و در اتاق استراحت ایشون. اما دوستان، ماجرا اینجا تموم نمیشه. یک بار دیگه در تاریخ 2 سپتامبر سال 2023 سر و کله این کره مرموز و نورانی در ساعت 12:13 شب در منزل آقای خوانیتو خوان پیدا میشه. این بار هم آقای خوانیتو خوان تصمیم میگیره از این کره مرموز تصویر برداری کنه. در این ویدیو ما صدای واق واق سگ‌ها رو هم میشنویم، گویی که سگ‌ها از دیدن این شیء مرموز کاملا بیقرار شدند. این کره مرموز هم در بین زمین و آسمون معلق مانند همیشه ایستاده. هنگامی که آقای خوانیتو خوان تصمیم میگیره که چند قدم به این کره مرموز نزدیک بشه، این بار این کره واکنش عجیبی از خودش نشون میده. به سمت آسمون ناگهان فرار میکنه و منتظر آقای خوانیتو خوان نمیمونه. خوشبختانه در هنگامی که آقای خوانیتو خوان وارد پارکینگ خونش میشه و این کره رو میبینه، دوربین امنیتی ایشون هم تصاویر آقای خوانیتو خوان رو ثبت کرده و این خودش کلید حل این معماست. به این دلیل میگم این کلید ماجراست، چرا که هنگامی که ما تصاویر دوربین امنیتی منزل آقای خوانیتو خوان رو در کنار تصویری که ایشون با موبایل خودش مشغول ثبت کردن قرار میدیم، کاملا واضح و مشخصه که آقای خوانیتو خوان در اون لحظه در اون مکان خاص بوده و حضور ایشون در حیات منزلش رو دوربین امنیتی داره تایید میکنه. خیلی تلاش کردم تا تصاویر دوربین امنیتی رو با تصاویری که آقای خوانیتو خوان با موبایل خودش ثبت کرده سینک کنم و بالاخره هم موفق شدم. تصاویر این دوربین امنیتی به تنهایی میتونه اثبات کنه تمام تصاویر آقای خوانیتو خوان واقعی و حقیقی بوده و این یک شگفتیه، یک شگفتی مرموز که یک انسان تونسته با یک موجود فرازمینی ارتباط برقرار کنه و نه تنها موفق شده اطمینان اون شیء فرازمینی رو جلب کنه، بلکه تونسته اون شیء رو با دستان خودش برای چند ثانیه لمس کنه و این کم چیزی نیست. با من موافق هستی؟ دیدید؟ حیرت انگیزه. میدونم خیلیاتون فکر میکنید که شاید ویدیوهای ایشون تروکاژ و به قول قدیمی ها فتوشاپ و هرچند که فتوشاپ برای عکسه، ولی خب یه اصطلاح رایج غلطه که همه میگن. دوست عزیز من، برای ویدیو واژه فتوشاپ به کار نمیره. فتوشاپ تکنیک تغییر در عکسه، برای ویدیو نام دیگری داره. ولی حالا میدونم که بیشتر شما، شاید بعضی از شما باور نکردید و فکر میکنید که
تصاویر آقای خوانیتو خوان همش حقه و کلک. خب مثل شما خیلی ها در سرتاسر دنیا درباره ایشون فکر کردن. سرانجام دوست قدیمی و نازنین من، استاد من، جناب آقای خایم ماوسان، بزرگترین یوفولوژیست کشور مکزیک، ایشون رو دعوت کرد و با ایشون گفتگویی رو ترتیب داد. من از طریق آقای ماوسان اجازه پخش این ویدیو رو گرفتم، براتون ترجمه کردم که در ادامه خواهیم دید. خواهش میکنم به صحبت‌های آقای خوانیتو خوان با دقت گوش بدید. خوانیتو، چطوری؟ خوبی؟ ممنونم. شما چطور؟ خوشحالیم که قراره چیزهایی که توی صحبت‌های قبلیمون حرف نزدیم رو ازت بشنویم. قبل از اینکه ازت کلی سوال بپرسم، باید بهت بگم که تیم ایتالیایی شبکه ما که مسئول بررسی عکس‌ها بودن، همه چیز رو تایید کردن و با تکنولوژی‌های مختلفی که ما در اختیار داریم، اونها به این نتیجه رسیدن که این تصاویر کاملا واقعیه و هیچ کلکی توی کار نیست. بله، نخستین شیئی که توی عکس نشون دادید مربوط به زمانیه که بیرون مشغول به کار بودم. این شی رو اون روز دیدم. همسرم هم اون شی عجیب و غریب رو دید، عکسشو گرفت. این حاله های انرژی فوق‌العاده هستند. به جز ما، یک خانم همسایه به نام آنیتا بدین هم چند عکس باور نکردنی دیگه اون روز از این شی گرفته بود. ببینم، این همون عکسه؟ منظورم همون عکسیه که همسر شما و خانم آنیتا بدن این شی رو در آسمون دیدن و از اون تصویر گرفتن؟ آره، عکس قشنگیه. همسر من این عکس رو گرفت و دلیلش هم 5 تا شی مرموزی بود که توی آسمون دیدیم. تصویر واقعا غیر قابل توضیحه. به نظر میرسه که یک شی ششمی هم توی کاره و اون هم نزدیک خورشیده. توی جولای 2023 انگار این حاله های نور به هم نزدیکتر هم شدن. به مرور زمان و با دوربین هایی که در دسترس بود، چیزهای بیشتری رو هم فهمیدیم. آره، نزدیک شهر ماتاموروس این عکس رو گرفتم. ابتدا خیلی بالا به نظر می رسیدن، ولی به مرور انقدر پایین اومدن که بازتابشون رو هم می شد روی سطح جاده دید. پس میگی که در حین رانندگی هم قابل مشاهده بودن؟ بله آقای ماوسان، همینطور بود. کنار جاده ایستادیم، با آسمون نگاه کردیم. این اتفاقها توی 20 جولای دیوانه‌وارتر تکرار شد. بله، همینطوره. زمانی که دوربین‌های امنیتی رو چک می‌کردم، یک ویدیوی ضبط شده پیدا کردم و اگر خوب دقت کنین، جوری که نور خودش رو گسترش میده خیلی عجیبه. توی کوآهیلا پلیس‌ها چیزی شبیه به این اتفاق رو گزارش کرده بودن. توی انگلیس هم موارد مشابهی مثل این بود. رئیس اون افسرهای پلیس که مثل من این چشم رو توی آسمون دیده بود، به خونه من اومد. خیلی هیجان زده بود. گفت که دقیقاً ایشون هم اتفاقاتی مشابه به این رو تجربه کرده. توی ماه آگوست این فعالیت‌ها عجیب‌تر شد. ورود حاله های نور به خانه خوانیتو خوان باعث شد که همه چیز شگفت انگیزتر بشه و همینطور باعث شک بیشتر همه بشه، ولی تصاویر کاملا واقعی بودن و چیزی برای زیر سوال بردن در این تصاویر پیدا نمی شد. توی ماه آگوست این عکس رو گرفتم. اول فکر کردم پرنده‌ای یا چیزی شبیه به اونه، ولی هرچی جلوتر رفتم دیدم که اصلا همچین چیزی نیست. شبیه یک شی چرخانه که توی نور خورشید هم قابل تشخیصه. 18 آگوست به خاطر کیفیت بد دوربین گوشیم خیلی خوب نتونستم عکس بگیرم،
ولی توی 11 همون ماه به خوبی این شی قابل دیدنه. این شی رو قبلتر هم بارها دیده بودم. مردم دربارش حرف زده بودن. توی دوربین امنیتی کاملا واضحه که چطور این شی از بالا به پایین میاد، سرعت میگیره و از زمین خارج میشه. تمامی این اتفاقات ضبط شده و هیچ دستکاری توی ویدیوهای من اتفاق نیفتاده. ما توی صحنه آهسته هم میبینیم که چطور این اتفاق داره میفته. اما مردم میگن که با هوش مصنوعی و فیلترهای رنگی و اینجور چیزها این شی رو ساختی. ولی اونها این صحبتها رو برای این میکنن که بتونن برای خودشون یک دلیل منطقی پیدا کنن. خارج از این بحثا بیشترین چیزی که ذهن همه رو مشغول خودش کرده ورود این توپای نورانی به خونه خوانیتو خوانه. تجربه اون که دقیقاً چه اتفاقی براش افتاد رو مردم فکر میکنن کار خودشه و با خرید یک دستگاه نورپخش کن این کار رو انجام داده. وقتشه که خود خوانیتو خوان کمی برامون بیشتر توضیح بده. همینطور که میدونید همه کارشناسا ویدیوهای منو تایید کردن. با توجه به تایید همه کارشناسا باید بگم که این حاله های نور رو توی خونم دیدم که در آسمون شناور بودن و داخل خونم شده بودن. عجیب ترین تجربه ممکن زندگیم بود. حتی الان که در موردش حرف میزنم مثل این میمونه که دوباره دارم اون رو حس میکنم و باهاش زندگی میکنم. این موجودات یا هر چیز دیگه‌ای که بودن من رو شناور کردن. زمانی که لمسشون کردم انگار داخل من حل شدن. همسرم هم اونجا بود. اونها هم من رو میسنجیدن و هم نگاه هم میکردن. ازشون در ابتدا میترسیدم چون به عنوان آدم همیشه ترس از ناشناخته ها برام وجود داره. ما انسان ها همیشه ترس از ناشناخته ها داریم. ولی با این حال میخواستم این لحظه رو یه جوری ثبت کنم. متاسفانه به خاطر در دسترس نبودن دوربین نتونستم این کار رو خوب انجام بدم. 29 آگوست بودش که من یک جسم که قطرش 6 تا 8 متر بود شبیه به یک دیسک مشاهده کردم. همه این اشیاء ناشناخته جلوی نور خورشید شبیه هم هستن. باور نکردنیه. توی ماه سپتامبر خوانیتو خوان اعتراف میکنه که ترسی از این اشیاء بیگانه به جونش افتاده. انگار اونها رو در نزدیکیش همیشه حس میکنه. یه روز که بیرون بودم صدایی شنیدم. اون صدا غیر از صدای واق واق سگ ها بود. خیلی ترسیدم. به داخل خونه فرار کردم. در ماه اکتبر بیگانه ها شب و روز به خونه خوانیتو خوان نزدیک و نزدیکتر می شدن و ایشون رو مورد بررسی قرار می دادن. این تصاویر بهترین هایی که از ماه اکتبر داریم. son algunas de las mejores que se han obtenido de todos los tiempos. Esta imagen es de octubre, ¿no es así, Juan? بله اینها برای اون ماهه، زمانی که خونه نبودم. دوربین جلوی خونه تصاویر بسیار جالبی رو ثبت کرده. در نور روشن روز اینها کاملا قابل مشاهده‌اند. گفته میشه که این اشیا در سطح 50 کیلومتری زمین هم دیده شدن. توی ماه نوامبر همه چیز به ناگهان عوض شد. 15 هاله نور، 15 شی پرنده ناشناس وارد خونه خوانیتو خوان شد. با دوربین‌های مختلفی که خودش داشت و همچنین دوربین همسرش به علاوه یک دوربین امنیتی داخل خونش، کاملا این اشیا قابل مشاهده بودند. خیلی شفاف ورود اینها رو از طریق پنجره به داخل خونه میشه دید. این اتفاق حیرت آور چند بار دیگه هم تکرار میشه.
من و همسرم توی اون نور زیاد دیدیم که چطور وارد اتاق شد و چطوری ناپدید شد. سومین اتفاق رو برامون داری تعریف میکنی خوان؟ بله. ساعت 5:27 بود که دوباره اتفاق افتاد. میشه دید که چطور از یک طرف وارد خونه میشن. دوربین‌های حفاظتی فقط تونستن این تصاویر رو ثبت کنن و تلفن همراه نتونست این کار رو انجام بده. باید اینو اضافه کنم که من به مردم نگفتم باید از این اتفاقها بترسن. فقط چیزی رو که دیدم تعریف میکنم. ماه دسامبر کمی بالاتر از خونه من این تصویر رو گرفتم. یک شی فضایی اونجا بود. تصویر کیفیت بسیار خوبی داره. میشه به وضوح UFO رو در اون تصویر دید. در 22 ژانویه 2024 دو تا هاله نوری دوباره وارد خونه خوانیتو خوان میشن. وقتی که ایشون میخواد لمسشون کنه از هوش میره. برای اینکه از ماجرا سر در بیاریم باید داستان خوان رو بهتر بفهمیم و بشنویم. به غیر از چیزهایی که براتون تعریف کردم، اتفاقات عجیب دیگه هم برام افتاد. زمانی بود که توی بیمارستان بودم. قرار بود 2 روز اونجا بمونم. سردردها و حالت تهوع بدی داشتم. چند مرتبه با اون موجودات روبرو شدم. اونها رو لمس کردم. نور اونها فکر کنم به داخل بدنم نفوذ کرد. حس بیهوشی بهم دست داد. کاملا از هوش رفتم. خیلی ترسیده بودم. همه اینها در دوربین خونه من ثبت شده. توی ماه فوریه در جایی ملقب به دره زیبا تاماولویپاس مردم 4 تا از این موجودات عجیب غریب رو دیدن و ثابت کرد که تنها خوانیتو خوان با اونها در ارتباط نبوده و تنها خوانیتو خوان نیست که اونها رو میبینه. در ماه فوریه 2024 میتونیم یکی از اونها رو بالای خونه خوانیتو خوان ببینیم. اونها 3 روز بعد دوباره ظاهر میشن و شبیه به مثلث میمونن. توی نور خورشید تقریبا واضحن. واقعا که عکس‌های بی‌نظیریه. در ماتاموروس و تاماولویپاس همه این اجسام توی زمانهای مختلف دیده شده. به نظرم این کمک میکنه که حرف خودتو ثابت کنی، چون آدمهای بیشتری این اتفاقات رو دارن میبینن. توی 3 ماه مارس 2024 یوفوها انگار داشتن یک نشونه رو میساختن. ولی عجیب ترین بخش قضیه ماجرا نبود. یک شی ناشناخته روی زمین بود و نورهایی هم احاطه‌اش کرده بودند. در 12 ماه مارس یوفوها دوباره دیده شدند. 3 تا عکس مربوط به این تاریخ هست. توی ماه آوریل و می خوانیتو خوان به عکس برداری و ضبط تصاویر ویدیویی ادامه میده، چون معتقده که ممکنه چیزی رو از دست بده و بعداً حسرتشو بخوره. خوان در آوریل 2024 طرفای ظهر با توجه به قانون بازتاب نور و اندازه جسم فکر میکنه که چیز خاصی توی آسمون نیست، ولی هرچی که جلوتر میره متوجه یک جسم غیر عادی در نور شدید میشه. در 2 می 2024 با توجه به 7 تصویر موجود میتونیم پرواز 3 تا یوفو رو ببینیم که چطوری مکانهای خودشون رو تغییر میدن و بالای خونه خوانیتو خوان به طور عمودی در حال حرکت هن.
در 30 آوریل 2024 اون بالاخره یک عکس بی‌نظیر از یوفوهای دیسکی شکل ثبت میکنه. این تصویر کیفیت خیلی واضحی داره. به تیم ایتالیایی ما، کارشناسان تصاویر ما، این تصویر سپرده شد. اونها واقعیت داشتن. همگی کارشناسا این تصاویر رو تایید کردند. A continuación, se presentan los análisis realizados sobre las dos siguientes documentaciones fotográficas producidas por Juanito Juan el 3 de marzo de 2024. Se trata de un objeto ovoide acompañado por varios objetos esféricos más pequeños que podríamos definir como objetos satélite. El objeto ovoide presenta a lo largo de todo su perímetro una serie de aparentes pequeñas ventanas y en la zona inferior una forma geométrica que recuerda a una cruz. Las imágenes obtenidas fueron analizadas en Italia por el equipo de Pier Giorgio Caria, quien nos explica el por qué las imágenes de Juanito son reales. También el análisis de los colores a través del histograma demuestra que las imágenes no han subido alguna tipología de manipulación. Asimismo, se realizó un análisis a los píxeles de las imágenes para poder determinar si se encontraba alguna especie de manipulación. El análisis por la búsqueda de los píxeles escondidos sirve para ver si una toma pasó a través de un software como Photoshop o algo, y en el análisis de estos píxeles también se ha demostrado que las dos fotografías. Al análisis del comportamiento de la luz emitida por los dos cuerpos luminosos es interesante notar que la luz se proyecta delante a ellas y no atrás, y en las tomas se ve claramente que la parte posterior de la habitación de Juanito Juan es más oscura respecto a la parte anterior, que es iluminada por las esferas. Entonces, esto quiere decir que los dos objetos, considerando también que Juanito Juan toca uno de ellos y según el testimonio el objeto no tiene cuerpo, o sea, no es sólido, es pura energía, pura luz. Y es increíble cómo esta luz se mueve adelante a ellas y no atrás, y ilumina sobre todo la parte frente donde se encuentra Juanito Juan, que está sacando las dos tomas. Después de apreciar los resultados de los análisis realizados por el equipo de la televisión en Italia, podemos establecer que existen fuertes argumentos para poder demostrar que este tipo de encuentros que está viviendo y documentando Juanito Juan son reales. Después de ver esto, elabore usted sus propias conclusiones. De la izquierda ya está muy cerca de mí. Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.